حرکت نوت‌ها در زمان. متر در هر میزان تعیین میکنه چند ضرب داریم. ده 4 جلوی سرکلید یا همون میزان نما به من میگه که 4 ضرب در میزان دارم. این میزان نما از رایج‌ترین میزان نماها هستش، خصوصا در ژانر پاپ و راک. بهش کامنت تایم هم میگن. عدد بالا به من میگه چند ضرب در هر میزان وجود داره و عدد پایین نشون میده که چه نوع نوتی با اون ضرب مناسبه، که اینجا نوت 1/4 یا نوت سیاه هستش. چون عدد پایینی همون 4 پس از سیاه استفاده میکنیم و 4 ضرب سیاه میذاریم. حالا 4 ضرب میشماریم: 1، 2، 3، 4 و حالا این 4 ضرب رو با صدا نشون میدیم. حالا عدد بالایی 3 شده، پایین همون 4، یعنی 3 ضرب سیاه باید بذاریم تو میزانمون. میشماریم: 1، 2، 3. حالا عدد 2 میاد بالای 4، یعنی 2 ضرب سیاه. 1، 2. موزیک تنها روی ضرب قرار نمیگیره، میتونه بین ضرب هم باشه. حالا یکی از نوت‌های سیاه رو به 2 تا چنگ تبدیل میکنیم، یعنی 1/8 میشه 2 تا چنگ با 3 تا سیاه. تفاوت ظاهری نوت چنگ و سیاه در پرچم نوت چنگی که جهتش همیشه از سمت راست دسته قرار میگیره. نوت چنگ نصف نوت سیاه ارزش زمانی داره، پس 2 تا از چنگ میشه 1 سیاه. بریم بشماریمش: 1، 2، 3، 4. گوش بدیم. نکته: تقسیم کردن ضرب متر به کوچکترش متر رو تغییر نمیده، هنوزم 4 ضرب داریم. این تقسیم کردن کمک میکنه ریتم های پیچیده تر داشته باشیم. یه بازی ببینیم چیه. به این ریتم خوب دقت کنید. انواع ریتم رو براتون نوشتم و خوب به ذهنتون بسپارید. من براتون یه ریتم رو میزنم، صداشو میدارم و حدس بزنید کدوم هستش. درسته، ریتم آبی رنگ. گوش بدیم. نوت سیاه و چنگ فقط 2 تا از ارزش‌های زمانی بودن. تعداد زیادی از ارزش‌های زمانی دیگه هم داریم که میتونن با ارزش‌های زمانی طولانی‌تر یا کوتاه‌تر باشن. هر سیاه برابر با 2 تا چنگه و هر چنگ برابر با 2 تا دولا چنگ. یه سیاه 1/4 ارزش زمانی داره، چنگ 1/8 و دولا چنگ 1/16. میشه 2 تا 1/4 با هم ترکیب کرد تا بشه سفید و 2 تا سفید و جای 4 تا سیاه در میزان 4 پر کرد. 4 تا سیاه رو ترکیب کنیم یا 2 تا سفید میشه 1 گرد بدون ساغر تو خالیه و کامل ترین نوته و جای 4 ضرب رو میگیره. همونقدر که مهمه یه نوت رو بدونیم کی بزنیم، مهمه بدونیم که این نوت رو نزنیم. سکوت‌ها مهم هستن. بین نوت‌ها فاصله ایجاد میکنن و علامت خودشونو دارن، اما ساختار نامگذاریشون مثل نوت هاست. سکوت گرد 4 ضرب، سکوت سفید 1/2 سکوت گرده، پس میشه 2 ضرب.
سکوت سیاه 1/4 گرده، پس میشه 1 ضرب و هر سکوت چنگ 1/8 گرده که میشه 1/2 ارزش زمانی. بریم جای سکوت ها رو روی خطوط بررسی کنیم. سکوت سفید همیشه روی خط سوم قرار میگیره بالاش و سکوت گرد زیر خط چهارم قرار میگیره. سکوت سیاه روی خطوط قرار میگیره. سکوت چنگ هم دقیقاً بین خطوط قرار میگیره. تمرین ریتم با سکوت. این دوتا چه تفاوتی با هم دارن؟ در اولی فاصله نوتا بیشتر و طولانی تره و در دومی بیشتر به هم وصل هستن. اینجا خوب دقت کنید، چون یه سکوت چنگ در نیمه اول ضرب داریم، ریتم سنکوب اجرا میشه. خارج از ضرب هستش و شمارشش 1 و 2 و 3 و بعد 4 و سنکوب یعنی تاکید رو نوت‌های خارج از ضرب که در موسیقی جاز بیشتر رایج هستش. نقطه در کنار نوت یعنی چی؟ نقطه در کنار نوت ارزش زمانی اون نوت رو افزایش میده، اما چطوری؟ نصف ارزش نوت رو بهش اضافه میکنه. مثل اینجا سیاه نقطه دار برابر با یه سیاه و یک چنگه. نقطه رو میشه به هر نوتی اضافه کرد، تنها کافیه نصف ارزش زمانی اون نوت رو بهش اضافه کنی. سفید نقطه دار هم برابر با 3 تا سیاهه. این ریتم رو بشماریم: 1 و 2 و 3 و 4 و حالا گوش بدیم. زمان اتحاد. این ریتم درست شبیه ریتم قبلی زده میشه. تنها تفاوتش اینه که با کمان اتحاد 2 نوت به هم وصل شدن. در این حالت اتحاد باعث میشه ارزش زمانی هر 2 نوت با هم دیگه جمع بشه. اتحاد میتونه نوت ها رو با ارزش های زمانی متفاوتی به هم وصل کنه که نقطه نمیتونه. تو این نمونه سفید به چنگ وصل شده بدون اتحاد. اما اینجا با اتحاد میخوایم بزنیمش و ضرب سوم رو نمیزنیم. سعی کنید تمرین‌های ریتم بیشتری انجام بدین که براتون راحت تر شه. شاهین در چنگ چیه؟ وقتی که 2 تا چنگ به هم وصل بشن یه خط مشترک میگیرن و اگر 2 تا دولا چنگ به هم وصل بشن 2 خط شاهین میگیرن. به همین نسبت اگر تعداد پرچم‌های هر چنگ زیاد بشه، تعداد خطوط شاهین هم به همون نسبت اضافه میشه. سپاسگزارم از اینکه تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. خوشحالم میکنید اگر سابسکرایبم کنید و منتظر ویدیوهای بعدی هم باشین.